چاکرین. خانواده خوبه انشالله؟ آبجی محترمه؟ نه بابا عجب خریه، دارم احوال پرسی میکنن. خودت خوبی ناصر جون؟ قربانه. آقا یه سوال ازت داشتم، من چقدر بهت بدهکار بودم؟ یه لحظه ببینم آقا پسرمه. نه رفیقمه، من دارم با رفیقم حرف میزنم. الو ناصر جون چقدر؟ قربونه. صاحبش قابله. چاکرین. یه کنی؟ بیشتر نبود؟ داری تعارف میکنی ها؟ آقا پس یه کاری کن بکنیمش 2.5 به جان ناصر. الو الو عمو جورجی چاکرین. یه لحظه ببینم آقا پسرمه. نه بابا جو من دارم با رفیقم حرف میزنم. خب چشم من باز نگاه کن. چی شده؟ ببینم مردگه پوفیوز یعنی شما فکر میکنه من صدای پسرم نمیشناسم؟ شما همش داره با من بازی میکنه. الو عمو جورجی خوبی؟ نه چیزی نی، یارو معلوم نی با خوش چنده. آره آقا من اومدم اونجا تصادف شد و حرف تو حرف شد، یادم رفت بگم 1 تومن پول میخوام. 1 میلیون. آی قربونه. چاکری. آره نه پرسی که خودت که وضعیت ما رو میدونی عمو. آره یه لحظه ببینم آقا پسرمه. عمو جورجی یه دقیقه با این بابا حرف بزن، ما رو کچل کرد. آره پسرته بیا. بگو نیستش دیگه، حوصله‌اش ندارم.